یک مرد بزرگ گجایده میشینه مست الستی میکنه یا 2 روز 3 روز خونش نمیبیه با واسطه آدمی مست خیلی همیخه میبیه در شهوی میکنه سویتو کشتگی شوم تور گفته ای حالت خطی بدروم زنک کلی میخیزه قیامت سر میشه چیکار کردن در کار یکم فوکس کردن در کار که این زنک باید نسترینش نگرده در پادز لباسا رو میرورد گفته لباسا رو میرورم جوره تیکش میکنم همه بشست میدام یک قد دوری جوگه میدونم یا سکس میکنم انشالله همه باید خرشو همه لباسا رو تیکش میکنم میای بیخ دیوان دنگل میکنه خز میکنه دیوان میدرویا زنک سکس ایخه میمونه سکس ایخه میمونه سکس ایخه میمونه سکس ایخه میمونه سکس میخوازه یک سیگرت گیران میکنه هرچی میگه همش به خیر گذشت آسته میره دری وانه روی میکنه زنش در وانه سودیگه با میگه دیوان دکی خواه میگه اوچم خواه همه خیلی نگاه میکنه اوچش ارنم سروش چیلد ایتار ایجاگه میخوازه میگه اوچه تو ایزان نکشی داخی یک چغیر نکدی آخی گفته این منصوری تو وفشه اوسپیت گوزدن نکد قطیبه سلام علیکم برادرای عزیز یک قصه نوبتی نقل میکنیم به خاطر او برادرایی که عرق نوشی را بس کنن راه پراوی نده پود بگیرن یک جوره پیش یک جوره میوه میشینن میزنن دوزه ها رو میگیرن خیلی کار همون خلاصه فقط همه دوام میتیم مستی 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 یک روز جوره شد پیش یک ملا میوه میگه با این ملا من همین عرق نوشی در بدی جانم زد چیکار کنم که من همین عرق بس کنم گفته پگه خونه ده 3 متر بند بگی بیا خیلی بدمست تمام ده خونه 3 متر بند گرفته رفته گفته اینو با این ملا آوردم با این ملا ملای خیلی سریاز نی با تنی کچاک گفته پیش درخت بره پیش درخت رفته اون مست در تنی درخت بسته مرد دنی مسئلهش حل کرده سر دادش گفته من یه بار دیگه خوردن تا میبینم تمام جادم رو آوازه میکنم فهمیدی خیلی دیگه بیچاره ایزان بکشه میبیوه قدخدی کوچه اومده سه جورش بای پیش میبروه میگه نمیریم 50 تا زنی مخی میگه نه برادر من بس تمام میگه چی کردی بس کردی میگه اون پیش با این ملا برو به هر چی میخونتی نه خیلی نرمل نمیشه پیش با این ملا میگه با این ملا همون جوری مرا چی خیلی کردی خوندی ساز کردی من میخوام رنگ هموشم گفت جورت چی نگفت گفت نه گفت 3 متر بند بگی سر بیا این را میگیره داتنی درخت میبنده این را مسئلهش حل میکنه دیگه تمام هر دوش فشار میگردن یه روز که منگی جوره ای گجای اونسا که